سلام دوستان، به این ویدیو خوش اومدید. امیدوارم حالتون مثل همیشه خوب باشه. تو این ویدیو به مرکز تهران اومدیم و میخوایم شما رو با 2 تا از کوچه های معروف این منطقه آشنا کنیم. تا آخر ویدیو هم همراه باشید تا قیمت اجناس رو هم بهتون بگم و به دلار تبدیل کنم. امروز که این ویدیو رو گرفتم سه‌شنبه است و ساعت 6 غروبه و اوایل فصل پاییزه. اینجا کوچه مهرانه که جزء کوچه های قدیمی تهران محسوب میشه. کوچه مهران در امتداد کوچه برلن قرار داره که جلوتر اونجا رو هم بهتون معرفی میکنم. کوچه مهران 200 متر طول داره و بین خیابون سعدی و خیابون لاله‌زار قرار گرفته. این کوچه مخصوص انواع لباس مجلسی زنونه، لباس عروس، انواع پارچه و لوازم آرایشی و قیمت‌های خوبی رو برای همه افراد داره. اینجا هم خیابون معروف لاله‌زاره که الان مخصوص فروش انواع لوستر و لوازم روشنایی و الکترونیکه. خیابون لاله‌زار برای مسن‌ترها پر از خاطره است و به خاطر سینماهایی که در گذشته داشته پر از خاطرات شیرین از فیلم‌های قدیمیه. دوستان اینجا کوچه برلنه که از خیابون لاله‌زار شروع میشه و به خیابون فردوسی میرسه. کوچه برلن هم مثل کوچه مهران مرکز فروش انواع پوشاک مردونه و لباس مجلسی زنونه است. تعدادی پاساژ معروف هم تو این کوچه قرار داره که به لباس اختصاص داره. در کنار مغازه ها دستفروش های زیادی هم هستن که اجناس متفاوتی رو عرضه میکنن. به طور کلی قیمت اجناس تو کوچه مهران و کوچه برلن بسیار مناسبه. از طرفی چون در مرکز تهران هم قرار داره به خاطر دسترسی خوبش مردم هم استقبال خوبی از اجناس دارن. خب یه چند تا قیمت هم با هم ببینیم. اینجا این فروشگاه توی حراج خودش تیشرت ها رو 200,000 تومان و در کنارش این سویشرت های ورزشی هم 220,000 تومان قیمت گذاری کرده که به دلار روز چیزی حدود 6 تا 7 دلار میشه.
قیمت لباس مجلسی زنونه هم توی این دوتا فروشگاه چیزی حدود 900,000 تومان تا 1,300,000 تومانه که به دلار حدود 25 دلار تا حدود 37 دلار میشه. دوستان، علت نامگذاری کوچه برلن هم به این دلیله که چون این کوچه در کنار سفارت آلمان قرار داره. در زمان قدیم به کوچه برلین معروف بوده و به مرور زمان به کوچه برلن تغییر کرده. تو این فروشگاه هم چند تا قیمت ببینیم. این کفش 980,000 تومانه، یعنی حدود 28 دلار. این پیراهن ورزشی هم 28 دلاره، یعنی 980,000 تومان. این پیراهن توسی رنگ هم 485,000 تومانه، یعنی حدود 14 دلار. پیراهن سرمه‌ای هم 540,000 تومانه یا حدود 15 دلار. دوستان عزیزم، بهترین راه دسترسی به کوچه برلن مترو هستش. ایستگاه مترو سعدی در خط 1 مترو تهران نزدیکترین ایستگاه به اینجاست و با حدود 3 دقیقه پیاده روی اول به کوچه مهران و بعد به کوچه برلن میرسید. خب دوستان، خیلی خوشحالم که همراه من هستید. از حمایت ها و پیام های زیباتون ممنونم. اگه محتوای کانال رو دوست داشتید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و از تماشای ویدیوها لذت ببرید.